به دیدن یه فرشته نمیشه نائل بشی، تمام عمرت هم عبادت بکن، مشانیت نداری. اون عظمت هستی رو تو دست کم گرفتی. فکر کردی با 4 صباحی مثلا یه عبادتی زحمتی به تنت دادی یا مثلا یه مسیر پیاده رفتی دیگه همه ملکوت مال تو؟ اینجوری نیست که اصلا. وقت معلوم ملکوت نفهمیدی چیه، معلوم نفهمیدی عالم جبروت رو نفهمیدی، عالم اله رو نفهمیدی، عرش رو نفهمیدی. چون لعل لبش دیدی یک بوسه بدزدیدی برخیز ز لعل و کان، یعنی بنمیرز. میگه وقتی که او رو دیدی و اون سرخی عشق او رو دیدی و اون رو برگزیدی و به وصال او رسیدی، یه درجه، یه اندازه، یه حدی از بهره بردی از وجود پروردگار، از انس با پروردگار، و وقت ظل الوفان برخیز، بلند شد دنبال دنیا دیگه. اگر میری هدف دنیا رو اشکال نداره، کار کن، در بیا، هیچ مشکلی نداره، با دنیا معانست کن، انس داشته باش، اما دلت بهش نفروش، مربوط به خداوند. و از انس با دنیا نه اشکال نداره به خاطر در آوردنه، و اندازه سعی دنیا باش بپرداز، یعنی همه وجود تو مأنوس با او تنها نکن، با ملکوت انس بگی. و ثانیاً این که اگر انس گرفتی دل بهش نده و از اون برخیز که اینها نمیارزه. بر عشق چنان چوگان می باش به سر گردان، چون گوی در میدان، یعنی به نمیارزه. مثل چوگان خیلی مثال میزنن در اشعار عرفانی، مثل بازی چوگانه که میگه تو گوی بشو، تو یک توپی بشو که تو رو هر طرفی با چوب زدن، حرکت کن و برو و شادمان بقلب و بهره ببر. از بقیه چیزها و از اینکه در یک مکان بیستی و متوقف بشی، از اونها ارزش نداره، ارزش تو نیست. مهم اینه که تو گویی باشی در میدانی که شاهان بازی میکنن، پادشاهان بازی میکنن، و تو سبب فرح و شادمانی پادشاهان جهان باش، سبب شادمانی اونها باش. بی پا شد و بی سر شد تا معده قلندر شد، شاباش زهی اعضا، یعنی به نمیارزد. یا اون کسی که درویش شد بی پا و سر شد، از افکارش و از خیالاتش گذشت و از اصالت دادن به حرکت و فعل خودش گذاشت. نه اینکه حرکت نکنی، کار نکنی، ولی اصالت نده که با پا من میخوام به پروردگار برسم. با این پا میشه به پروردگار، با این دست و با این افعال ما، با این دعاهای ما، با این نمازها میشه به بهشت راه پیدا کرد. به دیدن یه فرشته نمیشه نائل بشی، تمام عمرت هم عبادت بکن، مشانیت نداری. اون عظمت هستی رو تو دست کم گرفتی. فکر کردی با 4 صباحی مثلا یه عبادتی زحمتی به تنت دادی یا مثلا یه مسیر پیاده رفتی دیگه همه ملکوت مال تو؟ اینجوری نیست که اصلا. وقت معلوم ملکوت نفهمیدی چیه، معلوم نفهمیدی عالم جبروت رو نفهمیدی، عالم اله رو نفهمیدی، عرش رو نفهمیدی. اگه بفهمی میدونی که با پای تو نمیشه رفت، تو باید کار خودت انجام بدی، ولی خودتو به پروردگار بسپر تا او تو رو سیر بده. سبحان الذی هست. اونی که قلندر شد، درویش شد، کسی بود که بی پا و سر شد، شاباش زهی اعضا، یعنی به اعضا. شاد باش، یا همون شاباش که برای رقص عارفانه میگن و رقص اهل دنیا هم میگن. این شاباش به چشمش نمیاد، رقص دنیا و لذتی که از اون میبرن دیگه به چشمش نمیاد. یا اینکه شاباش دادن براش ارزان است، یعنی وقتی کسی درویش میشه برای اینکه دیگران هم به رقص و به سماع در بیان، برای پروردگار حرکت بکنن، بچرخند به دور محور الهی، به دور نور بچرخند، حاضر خرج کن. کسی که خرج نمی‌کنه، کسی که حاضر نیستش که از دنیای خودش یکم بگذره، شاباش بده که دیگران هم شاد بشن و به نفس خودش شاباش بده که عبور کنه از دنیا. این معلومه که مرد قلندر و درویش نشد. چون آتش نو کردی عقلم به گرو کردی، خاک تو هم ای سلطان، یعنی به نمی‌ارزد. تو وقتی یه آتش نوی در دلم برپا کردی، رو میکنه به پروردگار، رو میکنه به سلطان، رو میکنه به حقیقت هستی. میگه وقتی که این آتش رو برپا کردی، عقل من
عقل اون عقل معاشه، عقل جزوندیشه، عقلی که فقط میخواد همین دنیا و همین چیزایی که فکر میکنه براش خوبه مدارش باشه. میگه عقل منو گرفتی گرو و دیگه من عقل رو به تو تقدیم کردم با این عشق و شوقی که در دلم شعله کشید. میگه اکنون خاک تو هم میسود. امروز من خاک بودن به مفهوم کسی است که دیگه ادعا نداره، دیگه پویش و حرکتی از خودش نداره. خاک